سر تا پام ضد آبه، ولی خیلی دیگه ضد آب نیستم فکر کنم. خیلی وقت خود لب نگرفته بودم من کسی. همین انقدر از برگ این کافیه برای کشتن چند تا آدم. و گورکنا، من علت این که به این لونه اول نزدیک شدم اینه که مطمئنم این لونه ترک شده و چند فصله که دیگه توش این گورکنا زندگی نمی‌کنن. سلام با یه ماجراجویی دیگه، و این بار من شبیه این چیز خلا شدم، ولی این تنها راه ماهایی که عینکی هستیم واقعا یه چیزی که صورتمون رو اینجوری بگیره خیلی برامون لازمه. هوا خیلی خرابه، ولی من اومدم که توی جنگل یه ذره بگردم و از نظر من جنگل توی بارون یه حس و حال دیگه خودشو داره. باحاله اینجوری داره آوازش شور داره میکنه میاد پایین. به یه جاده جنگلبانی رسیدم، جنگلداری. اگه بخوام این مسیر رو بگیرم پیش برم، به خاطر اینکه اینجا این تراکتورها و ماشینای هیوی ماشینری رد شدن، کارو خیلی سخت میکنه برای من. برای اینکه گلش زیاده. گل زیاد که میگم اصلا هیچی، گلای چسبنده از اینایی که توی پوست و گوشت و خون پوتینت میره و همش باید لذت نمیبریم. برای همین سعی میکنم داخل جنگل برم، ولی خیلی لابلای درختا باشم. یکی از بزرگترین خطرهای من توی جنگل وقتی که هوا بارونیه تا حدی اینه که شاخ و برگا میتونن بریزن بیفتن رو سرتون و اون خیلی خطرناکه. خاطر همین زمینش هم خیلی درب و داغونه، ولی همیشه در پس سختی هایی که میای توی جنگل به یه جای خفنی میرسی. یه دونه از این نردبونای شکارچی ها پیدا کردم. من هر موقع اینا رو میبینم باید ازشون برم بالا، ولی این خیلی وقت فکر کنم ازش استفاده نشده، همش زنگ زده. یکی از تمیزترین آبا اینه. خیلی وقت خود لب نگرفته بودم من کسی. اینی که الان اینجا میبینیم بچه‌ها یه لونه بجر بهش میگن که توی فارسی میشه گورکن. و این گورکنا، من علت این که به این لونه اول نزدیک شدم اینه که مطمئنم این لونه ترک شده و چند فصله که دیگه توش این گورکنا زندگی نمیکنن. علتش هم اینه که دنایی که یا لونه هایی که ازشون هنوز استفاده میشه دور و برش خب جای پام دیده میشه و بسیار هم موهاشون دیده میشه، موهاشون که میریزه. برای همین به لونهشون نزدیک شدم. دیدن اینا توی طبیعت بسیار بسیار کم پیش میاد که بتونیم ببینیشون توی این طبیعت. علتش هم اینه که اینا ناکترنالن، یعنی که توی شبا فقط میان بیرون. و علت دومش هم اینه که بسیار حیوانات محافظه‌کار، یعنی خیلی سخت میشه که بتونین شما اینا رو ببینید. ولی من یک بار خیلی خیلی شانسی بدون اینکه حتی دنبالشون بگردم یه خانواده 3 نفرشون رو دیدم که یه پدر مادر بودن، داشتن از بچه کوچولوشون مراقبت میکردن و بازی میکردن. تو روز روشن دیدم که خودش خیلی شانسه. میگن از 100 شانست کمتر از 1 که بتونی همچین چیزی رو ببینی، و من یک بار خیلی خوش شانس بودم. هوا داره خیلی بد میشه. من اینجا یکی از جالبترین و قدیمیترین درختای این منطقه رو که خیلی مخصوص به این قسمت توی انگلستان هستش و نیتیو یعنی بومی انگلستان رو پیدا کردم. به اینا میگن یو تری. حتی زمان وایکینگا
این به عنوان یک کارنسی، به عنوان پول ازش استفاده می‌شده، به خاطر اینکه از چوب این میتونستن تیرکمونای خیلی قوی، از این لانگبوهای خیلی قوی درست بکنن. این درخت‌ها سرعت رشدشون کمه، این نشون میده که این درخت نمیدونن دقیقاً، ولی شاید این 1000 سالش باشه. ولی چیز جالبی که درباره این درخت‌ها هستش، تمام قسمت‌های این درخت به شدت سمیه. به غیر از یه تیکه گوشتی از میوه‌اش که اصلا ارزش ابداع کردن نداره، تمامش سمیه. در این حدی که بهتون بگم همین انقدر از برگ این کافیه برای کشتن چند تا آدم، و آدمایی بودن که این اشتباه کردن، فکر کردن چون این از خانواده‌های پاین تری هستن و مردم این اشتباه کردن که فکر کردن میتونن از این یه چای خوشمزه درست بکنن. میبینین توی همین هوای سردی هم شاید گمراه کننده باشه، ولی میکشتتون، اصلا درمانی هم نداره. حتی چوبش، همه چیزش اگه وارد سیستم دایجستیو یا هاضمتون بشه کشنده است. بچه‌ها یک وزن سفید دیدم، مگه میشه؟ خب من رسیدم به این یه تیکه از جنگل، اینا هیزلند، مثل همون، خدایا لعنت بر من کلمات فارسی، اینا درختای هیزلند، ولی چون خیلی متراکمن توشون رد شدن خیلی سخته و همین الان من 4-5 تا شاید هم بیشتر گوزن سفید دیدم. هیچ موقع تا من این همه گوزن سفید یه جا با هم دیگه ندیده بودم. این یه تیکه از فنس هم درخت افتاده روش، برای هم میگم اینجا خیلی خطرناکه الان این موقعی که طوفانیه. منم میخوام واقعا بزنم برم بیرون، میخوام به جاده برسم که فکر میکنم پایین این جنگله، ولی خب این الان کار منو خیلی راحت تر کرد که از این فنس رد بشم. خیلی این جنگل متراکمه، من همش دارم اینجوری راه میرم توش، همه چی هم یعنی ضد آبا هم از داشون من الان احساس دارم میکنم داره وارد میشه، یعنی سر تا پام ضد آبه، ولی خیلی دیگه ضد آب نیستم فکر کنم. بالای تپه از اونجا شاید بتونم ببینم که دقیقاً کجا هستم. منطقه رو بلدم، فقط الان نمیدونم کجا. خب به بالای تپه رسیدیم، حداقل توی جنگل باد دیگه نبود، اینجا بادم هست. من فکر کنم وارد زمین خصوصی فارستری انگلند شدم، ولی امروز یک شنبه از بعید میدونم کسی اینجا کار بکنه. جاده رو پیدا کردم، میدونم اونجای جنگل، اونجا که تکل برق میاد و جاده اون پایینش میشه و خب من این از مسیر مزرعه میرم، ولی چه درخت خوشگلی. بریم اونجا ببینیم چه شکلیه. این هم از وضعیت من. چه باحالی هست. اسفالت ممنونم، ممنونم اسفالت. قایق نیاوردم با خودم. به به، اگه این کمپرونه این چیه پس؟ داره از من آب میچکه. اوه، آب داره از همه جا میکشه.
امیدوارم که از این ماجراجویی هم لذت برده باشین. بیرون داره هنوز کماکان بارون میاد، ولی وقتی توی کمپر میشینم و صدای بارون میاد و این تو خشک و گرم هستم خیلی بهم میچسبه. فعلا